شاید شما بوته رزی رو داشته باشید که یک شاخه تکی به این شکل میگیره میره بالا بالا، شاید 2-3 متر میره بالا، فقط این نوک یه گل میزنه، یه شکوفه میزنه، تمام میشه میره. ولی اون تعداد رزها که اینجا ببینید یه ساقه دیگه هستش، نامش این هست رز آبشاری. خاصیتش در اینه که همین بوته هست که بگیره بره بالا، بی نهایت روش میکنه. من پیشنهادم به شما اینه که رزهای آبشاریمون رو همیشه به جای اینکه بیاییم به یک شاخه گلش قانع بشیم یا هی سرش رو هرس بکنیم بخوایم گل ازش بگیریم، چه کار بکنیم؟ ببینید اگر نگاه بکنیم اینجا دستمان ببینید این هم کردیم، ببینید رفته اونجا. میریم سراغ بعدی. ببینید اگر دست منه ببینید، ساقه رو ببینید، خم شده رفته ببینید اینجا، یعنی یه دایره 90 درجه. ببینید اگر انگشت منو تعقیب بکنید میبینید که اومده، ببینید اومده وصل شده به این. در مجموع این روز ببینید یه بوته اونجا داره، یه بوته هم اینجا هست. این دوتا بوته رو من به حالت ببینید شاخه ها رو که بلند هستش در هم نیاوردم بپیچونم، به هم دیگه وصلشون کردم به حالت 90 درجه. الان نگاه بکنید هلال رو. حالا خاصیت این کار چیه؟ وقتی که ما به این شکل با زاویه 90 درجه شاخه رو میخوابونیم، اون وقت از اینجاها شروع میکنه ببینید به این شکل جوونه زدن. ببینید حالا همین یه شاخه ببینید چقدر گل تولید کرده همینجا تا آخر. ببینید تمام پر از جوونه است تا بره برسه اون قسمت. ببینید اینا الان تمام این جوونه ها رو که میبینید از پهلوی شاخه رشد میکنه. ببینید تمام اینا رو. پس ما روزامون اگر شاخه بلند هستش معروف به روز آبشاری. الان ببینید این هلال رو ببینید اومده رفته تا اون بالا، عوضش روش رو ببینید چقدر جوونه ها. به همین ترتیب اگه تمام اینا رو بهتون بخوام توضیح بدم خواهید دید که چقدر، به طور مثال این یکی ببینید از اینجا حالا پایین تر نمیتونم برم، ببینید ادامه داره همینجوری میاد دستمانه ببینید میاد میره تا پایین پایین. ولی عوضش ببینید جوونه هایی که روش به چه تعداد زیادی، اگر از دور ببینیم ببینید چقدر فقط پر از جوونه شده. کلن روی سر روز تماما جوونه است اگه دقت بکنیم. بنابراین من همیشه پیشنهادم بر اینه که روز باید هرس بشه، ولی روز آبشاری رو مبادا با روز رونده اشتباه بگیریم. ما روز رونده متفاوته، روز آبشاری متفاوته. روزایی که عرض میکنم شاخهای خیلی تردی داره، کمترین تیغ رو داره، تیغش تعدادش کمتره، تیغش نرمتر میشه، زیاد ساقه ها زخیم نمیشه، زیاد قطور نمیشه، به خاطر همین هم فنریه، میشه کاملا گردش کرد. گرد 90 درجه باشه، نکنید 45 درجه که بشکنید. حالا وقتی روزمون به این شکل شد، وقتی پر از شکوفه شد، روش جوونه شد، نگاه میکنیم اگر روی اینها رو دیدیم موجوداتی قهوه‌ای رنگ یا سبز رنگ احاطه کرده، بدونید که شته اومده سراغ روزتون. و یا اگر برگ ها براق بودن، بعضی ها از روزها رو اگه ببینید
برگ ها به شدت برق میزنن، انگار که مثلا روغن مالیده روشون، شیشه‌ای میشن. باز هم شتی اومده دنبالش. پس بهترین کار چیه در یک چنین شرایطی؟ ما با سم مالاتاین، بهترین نوع همین مالاتاینه، کاملا این روز رو سمپاشی کنیم. وقتی سمپاشی کردیم دیگه از سر این شکوفه ها اون موجودات رو نمیبینیم. و یا در بعضی از روزها ما شاهدیم که این جوونه ها، این شکوفه ها به این شکل خم میشن، قهوه‌ای میشن، میفتن پایین قبل از باز شدن. بدونید که پای روزاتون، چون روز آب زیاد میخوره، خاکش هم اصولا زهکشی مناسبی داره، نرمه، اونجا حلزون شما دارید. چون روز هست شما حلزون رو نمیبینید، حلزون از این ساعت به بعد، از غروب به بعد میاد بیرون. هر چقدر که هوا خنک‌تر میشه و تاریک‌تر میشه، چون حرارت خورشید اذیتشون میکنه، میستن تا هوا کاملا خنک و تاریک بشه، بعد بیان به تغذیه. میتونید پای روزاتون پوست تخم‌مرغ رو خرد کنید، آرد نکنید، به شکل خرد بکنید، بریزید دور تا دور بوته روزتون، و یا از حلزون کش استفاده بکنید. در غیر این صورت هرگز موفق نخواهید شد. با سمپاشی حلزون از بین نمیره، ولی بهترین روش که آسیب به محیط زیستم نزنید و خودتونم آلوده نشید، همین پوست تخم مرغ به مقدار زیاد، البته نه به مقدار کم، دور تا دور بوته روزتون میریزید که حلزون ها نتونن دیگه بیان به سراغ روزاتون. حالا اگر یک وقت دیدین برگ ها حالت دوندون های اول قرمز، بعد دور قرمز به بنفش و بعد به سیاهی و در نهایت برگ رو کلا احاطه میکنه و برگ میسوزه، اون موقع بدونه که، و یا حاشیه برگ ها همانند آتش گرفتن، سوختن میشه، بدونه که در ریشه روزمون ما قارچ داریم. بهترین کار اینه که چی؟ در آبیاری هامون، قبل از اینکه بخوایم آبیاری بکنیم، پودر گوگل رو از همین بالا، اشکال نداره، اگر نه اینکه این سر سر رو از همین بالا، از این مرکز بپاشین روی بوته روز، اون پایین روی خاکش و یه مقدارم اطرافش، اون وقت آبیار رو ادامه بدید، بذارید اون گوگل بره، تنشین بشه و اون ویروسی رو که در ریشه است، اون قارچ که در ریشه است، به این شکل ما میتونیم خونسا کنیم و از بین ببریم. و یا ممکنه روی برگ ها حالت لکه های سفید ببینیم. این لکه های سفید که وقتی که میبینیم روی برگ ها، پشه هست به نام پشه منوز و یا مگس مدیترانه‌ای هم هستش، اینها میان این برگ ها رو، این اگه دقت بکنیم بافت های برگ ها به سه قسمت تقسیم میشه. یک قسمت به حالت سبز، بعد داخلش رگه های قهوه‌ای مایل به بنفش داره که تو حاشیه خود برگم اینو میبینیم، بعد یه حاشیه دیگه به حالت کبود رنگ تر هست. اون بافت کبود رنگ رو این پشه منوز یا پشه مدیترانه‌ای، مگس مدیترانه‌ای، خیلی لذت میبره و میاد شروع میکنه به مکیدن و خوردنش. برگ‌های ما با لکه‌های سفید سفید مواجه میشه. اون رو هم بازم با مالاتاین یا با دیازنون، فرق نمی‌کنه، مصرف بکنید، به این شکل میتونید از بین ببریدش. و بیماری بعدی که ممکنه بیاد سراغ روزهامون، روزهامون میبینید از سر شاخه شروع میکنه به خشک شدن به یک باره. علت نارساییه، کم آبیه و ضعیف بودن خاکمونه. اگر روزهامون رو ما در طی سال آبیاری منظم بکنیم و هرس به موقع بکنیم، تغذیهش هم به این شکلی که روز چون درخت میوه نیستش که ما بخوایم هر ساله بهش، هر سه سال چهار سال یک مرتبه به شکل چالکوت بهش تغذیه برسونیم، بهترین کار اینه که در فصل زمستون، زمانی که دیگه اوایل زمستون ها، نه اواخر زمستون، اواخر پاییز، ابتدای زمستون، بهترین کار اینه که شما روی بوته
اون موقع دیگه برگ ها همه ریخته شده، هیچ برگی وجود نداره، بوته دیگه لخت لخت، شاخص روی بوته این گنبد، این کله قند، کود گوسفندی یا گاوی رو فرق نمیکنه، بریزید بذارین بمونه با حالت شاید مثلا یک وجب بیاد بالا. وقتی که اومد بالا رها میکنید، سه ماه میمونه، بارون میخوره، برف میخوره، سرما میخوره، گرما میخوره، همه این شرایط رو میگذرونه. بعد بهار که رسید همزمان با هرس روزمون، با چنگک آرام آرام اون کود رو دور روزمون پخش میکنیم. کود شیمیایی به روز زیاد تأثیری نداره. بهترین کود، کود حیوانیه، میتونه کود پرنده باشه یا میتونه کود گاوی و گوسفندی باشه. حالا مسائل بسیار فراوانی هست در رابطه با روز، بعدها خدمت شما عزیزانم عرض خواهم کرد. خدا نگهدار.